به نام خالق هستی، روانشناسی فروش، فصل 3، پارت 2. این خانم به من گفت با این تغییر کوچک که در روش خود داد توانست قرار ملاقات‌های مورد نظرش را وضع کند. دیری نگذشت که فروش او و مداخلش تغییر چشمگیر کرد. درباره خواسته آنها حرف بزنید. دلیل موفقیت این روش که هزاران فروشنده پس از اشراف به آن استفاده می کنند بسیار روشن است. اشخاص خواهان کامپیوتر، دستگاه‌های خودکار، سرور، دستگاه‌های ارتباطی بیسیم، تلفن‌های همراه یا چیزهای از این قبیل نیستند. به جای آنها دنبال نتایج بهتر می‌گردند و می‌خواهند بر میزان سود خود بیفزایند. شرکت‌ها تنها به 2 طریق می‌توانند بر سود خود بیفزایند. یکی افزایش فروش و در نتیجه کسب مداخل بیشتر و در شرایط ثابت نگه داشتن هزینه‌ها و روش دیگر کاستن از هزینه‌ها همراه با ثابت نگه داشتن میزان درآمد. برای رسیدن به سود بیشتر همیشه باید روی این 2 روش تاکید بگذارید. اگر با کسی حرف میزنید که مسئول عملیات اداری است، بدانید که او علاقه‌مند به کاستن از هزینه هاست. اگر با کسی در بخش بازاریابی صحبت میکنید، بدانید که علاقه‌مند به افزایش فروش است. و اگر با صاحب شرکت حرف میزنید، بدانید که او خواهان افزایش سود و بنابراین استفاده از هر 2 روش پیشنهادی شماست. چگونه به او حقوق میدهند؟ اگر می‌خواهید محصولی را به مؤسسه‌ای بفروشید، از شخص طرف سوال بپرسید او چه می‌کند و مسئولیت چه کاری را بر عهده دارد. عملکرد کلیدی در کار او کدام است؟ برای چه به او حقوق می‌دهند؟ انتظار دارد چه نتایجی برای شرکت خود به ارمغان بیاورد؟ مقامات مافوق او را به چه اساسی ارزیابی می‌کنند؟ اینها سوالات مهمی هستند که می توانید بپرسید و جوابی برای آنها پیدا کنید. همانطور که قبلا توضیح دادیم، اشخاص پیوسته می خواهند کارشان را بهتر کنند. آنها همیشه در صورتی به پیشنهاد شما گوش می دهند که احساس کنند وضعشان از قبل بهتر می شود. در سازمان‌های تجاری و بازرگانی، اشخاص تنها در صورت یک خرید را تایید می‌کنند که احساس کنند با خرید آن محصول نتیجه کارشان بهتر می‌شود و آنها در سازمان خود موقعیت شخصیشان را بهتر می‌کنند. موفقیت تجاری در برابر سود شخصی. متخصصان فروش اغلب میان موفقیت تجاری و موفقیت شخصی تفاوت قائل می شوند. موفقیت تجاری نصیب مؤسسه و شرکت می شود، اما موفقیت شخصی نصیب شخص کارمند یا رئیس می گردد. اشخاص درگیر در مؤسسات اقتصادی در صورت خرید می کنند که بدانند در هر 2 زمینه به موفقیت دست پیدا می کنند. وقتی صرف کنید و ببینید که مشتریان بالقوه چگونه با خرید کالای شما در موقعیت بهتری قرار می‌گیرند، این می‌تواند عاملی کلیدی باشد که روی تصمیم گیری آنها تأثیر می‌گذارد. توجه به نیازهای اولیه. برای اینکه از نیازهای اولیه و اصلی اشخاص اطلاع پیدا کنید، باید از آنها سوالات ماهرانه بکنید و به حرفهایشان به دقت گوش دهید. فروشندگان خوب می‌گذارند که خریدار حرف بزند و آنها یک مستمع خوب باشند. هرچه بیشتر سوال کنید و صبورانه تر گوش بدهید، مشتری بیشتر مایل به صحبت کردن با شما خواهد بود. اشخاص در اغلب موارد به خودشان فکر می‌کنند در تمام مدت روز بدون توجه به اینکه در پیرامونشان چه می‌گذرد به مسائل خود فکر می‌کنند. موضوعات مهم برای اشخاص در بالای ذهن آنها قرار دارند. وقتی سوال می‌کنند و به دقت گوش می‌دهید، این اندیشه‌ها و نگرانی‌ها را آزاد می‌کنید تا در گفتگو مورد توجه قرار بگیرند. لغزش فرویدی. در تحلیل روانی ما
با موضوع لغزش فرویدی روبرو هستیم. روانشناسان به این نتیجه رسیدن اگر به اشخاص اجازه بدهید درباره خودشان آزادانه حرف بزنند، سرانجام دچار لغزش می‌شوند و آنچه را که در لحظه به آن فکر می‌کنند برملا می‌سازند. وظیفه روانشناس این است که شرایطی فراهم آورد که بیمار بتواند با خیال راحت خودش را آشکارا و صادقانه ابراز کند. به شکلی میتوان گفت که شما روانشناس فروش هستید. هدف شما باید این باشد که با شخصیت خود محیط راحتی را تدارک ببینید. باید سوالات خوب بکنید و بعداً به جوابهای خوب گوش بدهید. می توانید به جلو متمایل شوید، سری به علامت تایید تکان دهید، تبسم کنید و به میان صحبت طرف مقابل هم نروید. از سوالات باز استفاده کنید. بهترین سوالاتی که می توانید بکنید سوالات باز هستند. اینها سوالاتی هستند که با کلماتی مانند چه، کجا، کی، چطور، چه کسی، چرا و کدام شروع می شوند. به این سوالات نمیتوان با یک کلمه آری یا خیر جواب داد، بلکه به سوال جامع‌تر و گسترده‌تری احتیاج دارند. قاعده‌ای هست که میگوید گفتن فروش کردن نیست، تنها سوال کردن فروش کردن است. باید با سوالات دقیقی که میکنید از خواسته مشتریان بالقوه مطلع شوید. کسی که سوال می کند کنترل را در دست دارد. به عنوان یک قاعده کسی که سوال می کند کنترل را در دست دارد. کسی که جواب می دهد از سوی کسی که سوال می کند کنترل می شود. هرگاه سوالی می کنید و با دقت به جواب گوش می دهید، جریان و جهت فروشی را کنترل می کنید. وقتی خریدار بالقوه از شما سوال می کند و شما جواب می دهید، خریدار کنترل صحبت را در دست دارد. اگر خریدار به جای جواب دادن به سوال شما از شما سوال کرد، لحظه‌ای مکث کنید. نفسی بکشید و بگویید سوال بسیار خوبی است. ممکن است ابتدا از شما سوالی بکنم؟ به عبارت دیگر شما سوال او را تصدیق کرده اید، اما بعد سوال خودتان را میپرسید و کنترل صحبت را باز پس میگیرید. وقتی این کار را چند بار انجام میدهید به قدری طبیعی و اتوماتیک میشود که خریدار حتی نمیداند چه اتفاقی افتاده است و شما کنترل را در اختیار گرفته اید. موضع صحیحی اتخاذ کنید. بهترین فروشندگان امروز بیشتر خود را نه به عنوان یک فروشنده بلکه به عنوان مشاور مشتریان در نظر می‌گیرند. وظیفه شما به عنوان یک مشاور این است که مسائل مشتریان خود را حل و فصل کنید. به بهترین مشاوران فروش تمام انرژی خود را صرف شناسایی مهمترین مسئله پیش روی مشتری می‌کنند و بعد از آن می‌کوشند مشتری را متقاعد سازند که می‌توانند مسئله او را حل کنند. خود را به عنوان یک دوست و نه به عنوان یک فروشنده معرفی کنید. خودتان را یک مشاور معرفی کنید، نه کسی که صرفاً قصد فروش دارد. خود را به شکل یک یاور ببینید، نه چیز دیگر. وقتی صرف کنید و نیازهای مشتریان خود را تشخیص بدهید و بعد به مشتری کمک کنید تا بداند چگونه میتواند با خرید محصول شما به خواسته خود برسد. بیاموزید و درس بدهید. در قالب یک آموزگار ظاهر شوید. وقتی سوال می کنید از نیازهای مشتری مطلع می شوید. وقتی صحبت می کنید به مشتری آموزش می دهید که چگونه می تواند از فروش شما بهره مند گردد. وقتی در کار فروش به شکل یک دوست، یک مشاور و یک آموزگار ظاهر می شوید، از شدت استرسی که در کار فروش در شرایط و رقابت آمیز وجود دارد می کاهید و از احتمال ناکام ماندن و یا رد شدن خود کم می کنید. این گونه هم شما و هم مشتری بالقوه شما با خیال راحت‌تر و آرامتری کارتان را دنبال می کنید. پس نتیجه می گیریم وقتی در کار فروش به شکل یک دوست، یک مشاور و یک آموزگار ظاهر می شوید،
از شدت استرسی که در کار فروش در شرایط رقابت‌آمیز وجود دارد می‌کاهید و از احتمال ناکام ماندن و یا رد شدن خود کم می‌کنید. مکث کردن و گوش دادن. فروش با کلمات صورت خارجی پیدا می‌کند، اما خرید در سکوت انجام می شود. بسیاری از فروشندگان به صدای بیش از اندازه بلند و به سرعتی بیش از حد حرف می زنند، زیرا عصبی هستند. آنها با سکوت راحت نیستند. احساس می کنند تمامی لحظات را باید با حرف زدن پر کنند، اما اینطور نباید باشد. وقتی سوال می کنید و درباره محصولتان به خریدار مشاوره می دهید، دقت کنید لحظاتی سکوت در کار شما وجود داشته باشد. به خریدار فرصت بدهید فکر کند و مطالب بیان شده را هضم نماید. عجله به خرج ندهید، آرام باشید، بگذارید فرایند فروش به سبک و حالت خود به پیش برود. فشاری وارد نکنید. این گونه بهترین شرایط ذهنی را برای مشتری بالقوه فراهم می‌سازید. ایده های خود را به شکل یک پیشرفت ارائه کنید. اشخاص به لحاظی مضحک هستند، می‌خواهند وضع بهتر شود و با این حال می‌خواهند به شکل قبل باقی بمانند. این مطلب به خصوص در خرید و فروش یک محصول جدید مصداق دارد. به ندرت اشخاصی را پیدا می‌کنید که به واقع چیز کاملا جدیدی را بخواهند، به شکلی وقتی کاملا کالا جدید و امتحان نشده است، خرید آن بیش از اندازه با ریسک همراه است. ممکن است مؤثر و مفید واقع نشود. ممکن است پولتان را دور بریزید. برای برخورد با این مقاومت طبیعی به هنگام فروش یک محصول جدید، کالایتان را به عنوان یک اصطلاح و پیشرفت معرفی کنید، نه یک کالای جدید. حقیقت را بگویید. مشتریان درباره کالاها و خدمات مورد نظرشان دنبال حقیقت می‌گردند. آنها خواهان اطلاعات صادقانه هستند تا شرایط کاری خود را بهبود ببخشند. همزمان آنها در برابر هر فشار زیاد مقاومت به خرج می‌دهند. هرچه بیشتر آرام بگیرید و به نیازهای مشتریان توجه کنید، هرچه بیشتر به رفع نیاز آنها کمک کنید، هر دوی شما از آرامش بیشتری برخوردار خواهید شد. هرچه بیشتر واقعیات مربوط به کالا را توضیح بدهید، کار خرید مشتری را ساده تر می کند. مشتریان خواهان مشاوره های صادقانه هستند تا به آنها کمک شود کارشان را با کارایی بیشتر انجام بدهند. هرچه بیشتر به این موضوع فکر کنید که چگونه می توانید به مشتریان خود کمک کنید، فروش برای شما و خرید برای مشتری راحت تر می شود. کیفیت کافی نیست. بسیاری از فروشندگان با کیفیت رابطه مشکل دارند. حرف اصلی و عمده آنها این است که کالایشان از کیفیت سطح بالا برخوردار است. اما توجه داشته باشید که کیفیت هرگز دلیل اصلی خرید نیست. کیفیت البته یک موضوع منطقی است. اشخاص با توجه به روحیه و احساس خود خرید می کنند، اما کیفیت همیشه مبتنی بر منطق نیست. مهمتر از کیفیت بهره‌وری است. وقتی فروشنده‌ای میگوید کالای من بیشترین کیفیت را داراست، مهم نیست. خریدار تنها به این موضوع علاقه‌مند است که آیا به کار او کمک می‌کند؟ آیا آنچه را که او می‌خواهد محقق می‌سازد؟ ممکن است بگوید که یک رولز رویس یا یک مرسدس بنز از کیفیت سطح بالا برخوردارند، اما برای کسی که تنها به اتومبیل برای رفت و آمد از خانه به محل کارش و بالعکس نیاز دارد، این کیفیت به درد نمیخورد. کیفیت و مقایسه قیمت. تنها زمانی که مدعی هستید کالای شما از کالای مشابه رقیب گرانتر است، می توانید از کیفیت به عنوان یک مشخصه استفاده کنید. باید به مشتری نشان بدهید و او را متقاعد سازید که کالای با کیفیت و قیمت بالاتر را بخرد.
که این به سود اوست. باید ثابت کنید که مشتری در صورت خرید کالای شما در موقعیت بسیار بهتری قرار می‌گیرد. اگر می‌خواهید اتومبیل مخصوص رانندگی روی برف را به یکی از اهالی آلاسکا بفروشید، کیفیت از قیمت نقش مهمتری پیدا می‌کند. اگر مشتری اتومبیل مخصوص حرکت روی برف را سوار شود، از خانه‌اش فاصله بگیرد و بعد از دور از خانه اتومبیلش خراب شود، از شدت سرما منجمد می شود. در این شرایط هزینه کیفیت بهتر از توجیه بیشتری برخوردار می گردد. اگر می خواهید اتومبیلی به کسی بفروشید که قصد گذر از صحرا را دارد، کیفیت بالاتر مفهوم بهتری پیدا می کند. اگر اتومبیل در صحرا خراب شود، جایی که کسی نتواند به فریاد او برسد، سرنشین قبل از اینکه خودش را به جایی برساند از بین می رود. توضیح دهید چرا کیفیت شما مهم است. اگر کیفیت بهتر کمکی به حل مشکل خریدار نمی کند، فایده مهمی برای او در بر ندارد. برای توضیح دادن منافع و برتری کیفیت کالا یا خدماتی که می فروشید، همیشه باید بتوانید ثابت کنید که خرید این کالا چه سودی برای خریدار دارد. خریدار باید به رابطه کیفیت مطلوبتر و قیمت بالاتر پی ببرد. آنچه را که درباره کالا یا خدمات خود به مشتری عرضه می کنید فرض کنید. او از شما بپرسد بسیار خوب، حالا که چی؟ برای من چه سودی دارد؟ مراقب باشید هر مطلبی را که به خریدار میگویید به فایده‌ای برای او اشاره داشته باشد. پس نتیجه میگیریم آنچه را که درباره کالا یا خدمات خود به مشتری عرضه میکنید فرض کنید او از شما بپرسد بسیار خوب، حالا که چی؟ مفهوم مناسب بودن مقدم بر همه چیز. محصولی که می فروشید باید برای خریدار مطلوبیت داشته باشد. از جمله اشتهار و مطلوبیت که می تواند مقدم بر کیفیت باشد، اتومبیل‌های ژاپنی است. همه می دانید که این اتومبیل‌های ساخت خوبی دارند و چندین سال کار می کنند و از آنجایی که این اتومبیل‌ها به قیمت مناسب فروخته می شوند، خریداران متعدد دارند. در ضمن این اتومبیل‌ها بسیار کم مصرف هستند. علاوه بر همه اینها از کیفیت خوبی برخوردارند. اما بحث درباره کیفیت همیشه باید بعد از آنکه مناسب بودن و مطلوبیت داشتن کالا توضیح داده شد مطرح گردد. به همین دلیل است که میگوییم ابتدا از مشتری سوال کنید تا دقیقاً از نیازهای او آگاه گردید و بعد از آن توضیح بدهید که چرا محصول شما میتواند نیازهای او را حل کند. همه چیز را در نظر میگیریم. در کار فروش باید به نکته‌ای توجه داشته باشید و آن این است که همه چیز باید در نظر گرفته شود. هر کاری که بکنید یا کمک می‌کند یا آسیب می‌رساند یا چیزی اضافه می‌کند یا از چیزی می‌کاهد یا شما را به موقعیت فروش نزدیک می‌کند یا میان شما و فروش فاصله می‌اندازد. وضع ظاهر شما به شدت اهمیت دارد. وضع ظاهر و طرز لباس پوشیدن و آرایش کردن شما کیفیت محصول شما را بست می‌دهد. تماس شرکت شما با مشتری از طریق شمای فروشنده برقرار می شود. به همین دلیل است که سر و وضع و ظاهر شما بسیار تعیین کننده است. 95% تأثیر اولیه‌ای که بر مشتری می‌گذارید بر اساس لباسی است که بر تن می‌کنید. علتش این است که در اغلب مواقع لباس 95% بدن شما را پوشش می‌دهد. وقتی لباس مناسب بپوشید، آرایش مناسبی داشته باشید، کفش‌هایتان واکس خورده باشد، خریدار به طور ناخودآگاه نظرش به شما و شرکت شما جلب می شود. از اینکه
بگذریم اگر وقت شناس باشید و به موقع در محل قرار ملاقات حاضر شوید، اگر کارتان را به خوبی تدارک ببینید، تأثیر مثبتی بر خریدار باقی می‌گذارد. از سوی دیگر اگر فروشندگان دیر به محل ملاقات برسند و از تدارکات لازم بی بهره باشند، اگر سازمان نیافته باشند، فروشنده بلافاصله برداشت منفی می کند و کالای شما را به همین شکل بد و نامناسب ارزیابی می کند. بهترین شرکت ها بهترین فروشندگان و آموزش دیده ترین کادر فروش را در اختیار دارند. شرکت های مانند IBM و هیولت پکارد با داوطلبان فروشندگی در چند نوبت مصاحبه می کنند تا از قبل مطمئن شوند این اشخاص همان کسانی هستند که شرکت می خواهد. آنها با داوطلبان شغل فروشندگی در رستوران شام می‌خورند تا بدانند آنها چگونه از کارد و چنگال استفاده می‌کنند و در موقعیت‌های اجتماعی چگونه ظاهر می‌شوند. با خانواده‌های این اشخاص ملاقات می‌کنند تا از کیفیت خانوادگی آنها مطلع شوند. آنها می‌دانند بخش قابل ملاحظه‌ای از تصمیم به خرید بستگی به این دارد که فروشندگان چگونه ظاهر می‌شوند. نیازهای اولیه و ثانویه را شناسایی کنید. باید بتوانید نیازهای اولیه و ثانویه‌ای که محصول شما آن را برآورده می‌سازد شناسایی کنید. برای اطلاع از این نیازها باید بتوانید سوالات مناسب بکنید و بعد به جوابهای دقیق گوش بدهید. دیر یا زود مشتری علاقه‌مند می‌شود تا از شما درباره کالایی که می‌فروشید سوال کند. در اینجاست که فرصت مناسبی برای فروش دست می‌دهد. برای مثال، فروشندگان آماتور کامپیوتر و نرم افزار اغلب بخش قابل ملاحظه‌ای از زمان و فرصت خود را صرف آن می‌کنند تا عملکردهای متفاوت محصول خود را توضیح دهند. اما این برای خریدار موضوع مهمی نیست. او می‌خواهد بداند آیا محصول شما هزینه خودش را در می‌آورد و چه مدتی طول می‌کشد تا این هزینه تأمین شود. خریدار می‌خواهد بداند تا چه اندازه باید مطمئن باشد که کالا هزینه خود را در می‌آورد. به مشتری توجه کنید. به جای اینکه به خود فکر کنید، تمام توجه خود را روی مشتری متمرکز کنید. از آنجایی که در هر لحظه تنها به یک موضوع می توانید فکر کنید، هرچه به جای خود روی مشتری بیشتر توجه کنید و دقیق شوید، نظر مساعدتری او را جلب می کند. هرگاه در جریان فروش احساس گرفتگی کردید، بلافاصله از مشتری درباره خودش یا کارش سوال کنید و بعد به جوابهایش گوش دهید. تصور کنید با مشتری در اتاق تاریکی قرار دارید. روی میز مشتری چراغی قرار دارد که به صدا حساسیت دارد. چه کسی باید زیر نور قرار بگیرد؟ از آنجایی که مشتری نقش مهمی دارد، باید اغلب اوقات نور به صورت او بیفتد. هرگاه که مشتری حرف بزند و به سوالات شما جواب بدهد، نور روی او میافتد. هرگاه درباره او و نیازهایش صحبت و سوال بکنید، نور روی او میافتد. او هر بار که درباره خود، شرکت و کالای خود حرف بزنید، چراغ صورت شما را روشن می کند. هرچه چراغ بیشتر روی صورت او بیفتد، امکان فروش کردن شما افزایش می یابد. مشتریان خریدار سود و راه حل هستند. اشخاص خریدار کالا نیستند. آنها خریدار سود و فایده‌ای هستند. آنها راه‌هایی هستند که نیازهای خود را برطرف سازند. بنابراین بار دیگر همه توجه خود را روی مشتری متمرکز کنید. از او سوالاتی از این دست بکنید: در این زمینه چه می کنید؟ چه چیزی به شما کمک می کند؟ برنامه‌های آتی شما در این زمینه کدام است؟ در چه زمینه‌ای باید متقاعد شوید که محصول ما را خریداری کنید؟ کنترل در دست سوال کننده است.
دلایل خرید کردن و خرید نکردن. در هر فروشی مشتری دنبال سود و فایده‌ای می‌گردد. مشتری قبل از اینکه خرید کند باید از فایده محصولی که می‌خرد مطمئن شود. در ضمن توجه داشته باشید که در تمامی موارد اعتراض و مخالفتی درباره خرید کردن از شما وجود دارد. لازم است که این مخالفت را پیدا کنید و برای آن جوابی مناسب داشته باشید. روی 20% متمرکز شوید. قبلا درباره قانون 80/20 بحث کردیم. در زمینه خرید محصول یا خدمات شما نیز قانون 80/20 مصداق دارد. 80% تصمیم برای خرید روی 20% منافعی که شما به خریدار می دهید متمرکز می شود و در مواقعی نیز این نسبت به 90/10 تغییر می کند. اگر بیش از اندازه درباره منافعی که در 80% پایین قرار دارد صحبت کنید، از شانس فروش کردن خود می‌کاهید. حتی اگر محصول شما در دنیا بهترین باشد، اما امتیازات تهیه آن در 80% پایین قرار می‌گیرد، چرا که باید خریدار بالقوه از شما خرید بکند. این نمی‌تواند آنها را به خرید متقاعد سازد. اما اگر بتوانید همه توجه خود را به بخش 10 و 20% بدهید و خریدار را متقاعد سازید که با خرید میتواند به هدفهای خود برسد، فروش به مراتب ساده تر می شود. توجه به نیاز اصلی. در اینجا به یکی از مهمترین بخش‌های مربوط به فروش و قطعی کردن آن می رسیم. فروشندگان تراز بالا مرتب از این روش استفاده می کنند. باید با طرح سوالات خود از مهمترین فایده‌ای که خرید این محصول برای خریدار دارد مطمئن شوید و بعد تمام انرژی خود را مصروف آن کنید که مشتری را متقاعد سازید اگر محصول شما را خریداری کند این نیاز مهم او برطرف می شود. موفقیت این برنامه بستگی به آن دارد که مهمترین نیاز مشتری مطلع شوید. از خریدار بالقوه بپرسید: آقای خریدار، اگر قرار شود در آینده روزی این محصول را بخرید، چه عاملی سبب می شود که این کار را بکنید؟ بعد سکوت کامل بکنید. اغلب اوقات فروشنده جواب می دهد: اگر قرار باشد این کالا را خریداری کنم، باید متقاعد شوم که درست مانند لغزش فرویدی مشتری دهانش را باز می کند و حرف دلش را به شما می زند. بعد وظیفه شما این است که او را متقاعد سازید. اگر این کار را بکنید و محصول شما را بخرد، به این خواسته خود می رسد. پژوهش در بازار به طرز سریع و ارزان. در اینجا به نکته‌ای اشاره می‌کنیم که در مدت کوتاهی می‌تواند فروش شما را 2 برابر بکند. فهرستی از 10 مشتری قبلی خود تهیه کنید. بعد به تک تک آنها زنگ بزنید و بگویید: آقای خریدار، بدین وسیله می‌خواهم از خریدتان تشکر کنم. وضع از چه قرار است؟ آیا می‌توانم کمکی به شما بکنم؟ مشتری ممکن است از شما سوالی داشته یا نداشته باشد. ممکن است مشکلی با محصولی که خریده داشته یا نداشته باشد. اگر مشکلی داشت، به او قول بدهید که به این موضوع رسیدگی می کنید و بعد بلافاصله بعد از قطع صحبت نسبت به رفع مشکل او اقدام کنید. بعد بپرسید: آقای مشتری، می توانم از شما سوالی بپرسم؟ شما می توانستید این کالا یا خدمت را از شرکت دیگری خریداری کرده باشید، اما شما شرکت ما را انتخاب کردید. ممکن است توضیح بدهید چرا از ما خرید کردید؟ این سوال مهمی در زمینه بررسی بازار است. کاملا ساکت باقی بمانید. بگذارید مشتری لحظاتی به این موضوع فکر کند و بعد جواب بدهد. سخن او را قطع نکنید. کشف بزرگ. در اینجا به کشف بزرگی می رسیم.
اگر به 10 مشتری قبلی زنگ بزنید احتمالاً 80% آنها دلیل واحدی را برای خرید کردن از شما نقل خواهند کرد. اغلب اوقات خبر ندارید که این علت خرید آنها از شما بوده است. جوابشان هرچه باشد آن را یادداشت کنید. از آن روز به بعد هرگاه با خریدار احتمالی جدیدی روبرو شدید به او بگویید اغلب خریداران ما معتقدند علت خریدشان از ما این بوده است. علت را ذکر کنید. آیا برای شما هم این موضوع مهم است؟ درخت گیلاس پر از شکوفه. حکایت می کند که یک آژانس معاملات ملکی زن و شوهری را به خانه‌ای می برد تا آنجا را به آنها نشان بدهد. خانه از شکل و شرایط فوق‌العاده‌ای برخوردار نیست، اما وقتی جلوی خانه ترمز می کند زن به سمتی از خانه نگاه می کند و در حیاط خلوت چشمش به یک درخت گیلاس پر از شکوفه می افتد. او بلافاصله می گوید آه هری، به آن درخت گیلاس پر از شکوفه نگاه کن. وقتی دختر کوچکی بودم درخت گیلاسی در خانه ما وجود داشت. من همیشه عاشق زندگی در خانه‌ای بودم که درخت گیلاس داشته باشد. همه از اتومبیل پیاده شدند و به تماشای خانه رفتند، اما فروشنده متوجه حرف زن خریدار شده بود. هری با دیدی منتقدانه به خانه نگاه می کند و می گوید به نظر می رسد که باید همه موکت‌های این خانه را عوض کنیم. فروشنده در جوابش می گوید بله همینطور است، اما از اینجا و اتاق پذیرایی می توانید از پنجره آن درخت گیلاس پر از شکوفه را ببینید. زن بلافاصله از پنجره به درخت گیلاس نگاه می کند و لبخندی می زند. فروشنده می داند وقتی زمان خرید برسد زن تصمیم گیرنده اصلی است. به همین دلیل همه توجهش را معطوف به او می کند. وقتی به آشپزخانه می رسند هری می گوید آشپزخانه‌اش کوچک است و قفسه ها هم کهنه‌اند. فروشنده می گوید بله همینطور است، اما وقتی شام درست می کنید از این پنجره نگاه کنید می توانید آن درخت گیلاس پر از شکوفه را ببینید. بعد به طبقه دوم می روند تا بقیه خانه را ببینند. هری می گوید این اتاق خواب ها بیش از حد کوچک هستند و از آن گذشته کاغذ دیواری ها هم کهنه هستند. اتاق ها احتیاج به نقاشی دارند. فروشنده می گوید بله، اما از اتاق خواب اصلی می توانید درخت گیلاس را تماشا کنید. در پایان تماشای خانه زن به قدری از دیدن درخت گیلاس پر از شکوفه به هیجان آمده است که هیچ چیز دیگری را نمی بیند. تصمیم به خرید گرفته شده است. آنها خانه را از آن جهت می خرند زیرا فروشنده به نکته اصلی پی برده است که همان درخت گیلاس پر از شکوفه است. پس نتیجه می گیریم در هر محصول یا خدمتی که می فروشید درخت گیلاس پر از شکوفه‌ای وجود دارد. در هر محصول یا خدمتی که می فروشید درخت گیلاس پرشکوفه‌ای وجود دارد. از این آن چیزی باشد که مورد توجه خریدار باشد. باید تمام توجه خود را روی آن معطوف کنید. با سوال کردن و خوب گوش دادن این را پیدا کنید و بعد به هنگام صحبت درباره فروش همه توان خود را صرف آن کنید. و در پایان تمریناتی هستند که شما می توانید آنها را انجام دهید. 1. فهرستی از نیازهای مشتری تهیه کنید و ببینید محصول شما چگونه می تواند این نیازها را به بهترین شکل برطرف سازد. فروش خود را بر اساس این نیازها سازماندهی کنید. 2. پیوسته در بازار و در جمع مشتریان راضی خود بررسی کنید. ببینید محصول شما برای راضی کردن مشتریان چه میتواند بکند. 3. ببینید بزرگترین سود و منافعی که مشتریان شما آن را دنبال میکنند کدام است. سعی کنید در هر حرفی که میزنید به این نکته اشاره‌ای داشته باشید. 4.
ببینید بیشترین منافع مشتری اگر کالای شما را بخرد و بیشترین زیان اگر کالای شما را نخرد کدام است؟ 5. برای موفق شدن لباسی بپوشید. درباره بهترین طرز لباس پوشیدن مطالعه کنید. وقتی به ملاقات مشتری می روید در بهترین شکل خود ظاهر شوید. 6. از مشتری سوالات باز کنید. نیازهای واقعی مشتری را شناسایی کنید. 7. خود را در قالب یک دوست، یک مشاور، یک آموزگار نشان دهید. به جای فروش کردن به آموزش دادن و کمک کردن دقت شود. و در آخر در کمک کردن به دیگران باید به خودمان کمک کنیم. هرچه خوبی کنیم آن خوبی به خودمان باز می گردد. فلورا ادواردز